بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و على آله و اصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. دوستان ببینین که خالق جهان خداوند هست. خداوند زیبا هست و تمام جهان را به همین شکل زیبا آفریده هست. همه زیبایی ها مر خدای را هست. ان الله جمیل یحب الجمال. خداوند زیبا هست و زیبایی را دوست دارد و خداوند به اساس این که زیبایی را دوست دارد این جهان خیلی زیبا آفریده است. هر چیزی که در جهان میبینیم یک مخلوق زیبایی هست، یک مخلوق منظمی هست. ببینین یکی از حکمتهای خداوند در آفرینش مخلوقات است که انسان خدا عقل داده است. این عقل بهترین نعمت است برای انسان که انسان توسط عقل خوب و بد بشناسد. آیا روز شده است که ما و شما و یکی از انسان ها در کوچکترین مخلوق خداوند اندیشیده باشیم یا باندیشیم؟ اگر او مخلوق زنده جان هست یا نبات هست یا از جمله جمادات هست، آیا روز شده است که ما در او اندیشیده باشیم؟ چرا؟ به خاطر از اینکه اندیشیدن در مخلوق خداوند انسان به خالق مخلوق میرساند. انسان به خالق مخلوق میرساند. اگر شما تجربه کرده باشین دوستا، وقتی که انسان یک چیز عجیبی را میبیند، با مجرد دیدنش ما یک واژه را استعمال میکنیم که میگیم سبحان الله. یک گل خوب میبینین، یک چیز عجیب میبینین، یک حشره عجیب را میبینین، یک مخلوق عجیب را میبینین، یک ماهی بزرگی را شما در دریا میبینین، انسان میگه سبحان الله. به چی معنی؟ به این معنی است که انسان تلقائیاً یا فطرتاً ایمان به وجود خداوند در قلبش و در سرشتش موجود است. به اساس فطرت خود یا فطرت سلیمه خود اظهار حقیقت ایمان خود را میکند. سبحان الله. این چیز یک بسیار یک واژه زیبایی هست. پس خداوند متعال دوستا هر چیزی را که در جهان آفریده است او زیباست، بیهوده نیست. ولی چیزی که به ما تعلق میگیرد، به ما انسان ها، او است که عقل خود به کار باندازیم، فکر خود به کار باندازیم. این حشره کوچکی که در پیش روی ما در حرکت است، مثلا یک نمونهش میگم، همین مرچه های ریز. یک نوع مرچه های ریز است که او را مرچه زرد میگوید یا مرچه سرخ میگوید، مرچه قرمز. خیلی کوچک هست ولی در راه روان است به بسیار شکل منظم. شما امین مرچه را ببینین که خداوند این را چگونه آفریده است، سیستم گوارش از او به چگونه هست، سیستم داخلیش چگونه هست و مغزی را که خداوند در این جمجمه مرچه آفریده است که توسط هضم و مغزی که دارد، یعنی زندگی خود را چی میکند؟ درست میسازد و خوب و بد مشناسد. این در کجا هست؟ همین مرچه ریز خرد کوچک. وجود همین زندجان کوچک دلالت به بزرگی و عظمت خداوند میکند. اگر ما فکر بکنیم، یعنی درست است ما خیلی چیزها رو میبینیم در هر روز. روزانه شاید صدها از مخلوقات خداوند رو ببینیم، زنده یا غیر زنده، یا زنده جانها یا حیوانات یا نباتات یا جمادات یا پرنده ها یا حشره ها. روزانه ما میبینیم. ولی آیا روز شده است که ما دوبندشیم، فکر بکنیم؟
عقل خود به کار بندازیم. یکی از اعجاز قرآن دوستا همیست که خداوند با بارها انسان متوجه ساخته است که از عقل خود استفاده کنه، یعنی عقل خود به کار بندازه. یک سوره است، یک آیه در سوره الفجر. ببینید که ما همیت خدمت شما تلاوت میکنیم در سوره الفجر، یعنی تقریبا نیمه چی است، جزء اخیر، پاره اخیر، نیمه اخیر پاره اخیر است دوستان. سوره الفجر خداوند متعال چی میفرماید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. در آغاز سوره خداوند متعال میفرماید که والفجر ولیال عشر والشفع والوتر واللیل اذا یسر هل فی ذلک قسم لذی حجر. ببینید، یعنی در این آیت خداوند متعال چی فرمود؟ اولی را فرمود که قسم به وقت صبح، فجر یعنی وقت صبح میگوین، پس این وقت شد. بعد از او فرمود که ولیال عشر و 10 شب، 10 شبها. یعنی اول خداوند روز یاد کرد که فجر آغاز روز میگوید. ولیال عشر هدفش در اینجا یک روایتی است که 10 شبهای ذوالحجه هست. چرا؟ به خاطر که 10 شبهای ذوالحجه یا 10 روز ذوالحجه از پرفضیلت ترین روز هاست که در اونجا مناسک حج ادا می شود. بعد از خداوند متعال فرمود که والشفع والوتر، قسم به جفت و طاق، واللیل اذا یسر، به شب که چه شود، وقتی که داخل شود. بعد از او در آیه 5 خداوند متعال می فرماید که هل فی ذلک قسم لذی حجر. آیا در همین چیزها است قسم لذی حجر، یعنی پند و نصیحتی برای آنهایی که عقلمند هستند. لذی حجر، حجر چرا میگوین؟ عقل میگوین. لذی حجر یعنی دی آیت چیست؟ یعنی خداوند متعال میگوید که آیا عاقلان هست که در همین چیزها باندیشن؟ آیا عاقلان هست که در همین مخلوقات خداوند باندیشن؟ ببینید، شب هست، روز هست و عجیبش است که و شفع و الوتر دی آیت اگر آدم فکر بکنه که خداوند هر چیز جفت و طاق آفریده است. شفع و الوتر، شفع یعنی جفت میگوین، وتر طاق میگوین، جفت و طاق ما میگیم در زبان فارسی. یعنی مثلا علما و مفسرین میگوید که و شفع مرادش مخلوقات خداوند است و الوتر طاق یعنی خداوند است. خداوند است، یک خداست. یعنی در جهان خیلی بعض چیزاست که یک است، بعضش همیش 2 هست. مثلا شفع همیش در مخلوقات یا در زنده جانها چی میشود؟ تطبیق میشود که مثلا نر و ماده ما میگیم، زن و مرد. در زنده جانها عموما زن و مرد هست یا نر و ماده هست. این شفع شد. یا شفع مثلا شب و روز 2 تا شد. شب یکیست، روز 2 است، یا روز یکیست، شب 2 است. این شد، این شفع شد. شفع شد. و وتر کیست؟ یعنی یک کیست؟ خداوند است. خداوند یک هست، یک تا هست و جفت نیست. همچنان در آیات خیلی زیادی خداوند متعال در رابطه با مسئله عقل انسان ما را متوجه ساخته است که انسان دائما از عقل خود استفاده کنه و از نعمت عقل بهره ببره. ببینید که در بعد از سوره فجر سوره البلد هست. در سوره البلد هم خداوند متعال در آیه 4 میفرماید که لقد خلقنا الانسان فی کبد ایحسب ان لن یقدر علیه احد. و در آیه 7 میفرماید که ایحسب ان لم یره احد الم نجعل له عینین و لسانا و شفتین و هدیناه النجدین. این چی معنی داره دوستا؟ یعنی خداوند ما را متوجه میسازه که انسان ما برای تو همین نعمت ها را دادیم و از او استفاده کن.
الم نجعل له عینین، آیا ما دو چشم به انسان ندادیم؟ چشم، یعنی دو چشم داریم، توسط چشم هر چیز ما میبینیم. و لسانا، و یک زبان هست، و شفتین، و دو لب ها هست. دو لب هست، یک زبان هست که توسط از میبینیم. و هدیناه النجدین، و ما انسان چی کردیم؟ هدایت کردیم به سوی چی؟ به سوی چیزهای خوب و بد. همچنین در سوره شمس خداوند متعال می‌فرماید که فالهمها فجورها و تقواها، و خداوند الهام کرد به نفس انسان چیزهای خوب و چیزهای بد را. فجورها بدیها را و تقواها و چیزهای خوبی را. پس هدف ما چیز دوستا؟ هدف ما است که خداوند برای انسان عقل داده است که انسان از عقلش استفاده کنه. عقل نعمت بزرگی است. با کار انداختن عقل انسان به یک جهان دیگری میبرد. ما باید عقل خود قلف نکنیم، بسته نکنیم. حتی علما میگویند دوستا، امروز دانشمندان میگویند که عقل انسان یک مخلوق عجیبی هست. همین عقل که یک عضوی از اعضای بدن ما انسان ها هست، یک مخلوق عجیبی هست که انسان ببینید در بعضی اوقات انسان خیلی چیزها را ساخته است، ولی یک چیز انسان ساخته است که او را ذاکره میگوین، یا فلاش میگوین، یا میموری میگوین، یا هارد دیسک میگوین. این چی هست؟ این همون جهازی است که در او معلومات حفظ می شود. مثلا یک هارد دیسک میگوین، هارد دیسک به این معنی است که در او معلومات خیلی زیادی چی می شود؟ حفظ می شود. مثلا بزرگترین اشاره چی است؟ مثلا به 12 تی بی می رسد. تی بی یعنی یک تی بی 1000 گیگا هست، و یک گیگا 1000 ام بی هست، و یک ام بی 1000 کی بی هست. این چیز یعنی همون آله است که انسان ساخته است. اما مثلا وقتی که یک هارد دیسک چی است؟ یک تی بی است، به این معنی است که 1000 گیگا است. در اونجا وقتی که معلومات ما جمع کردیم، اگر معلومات صوتی هست، یا معلومات ویدیویی هست، یا معلومات مثلا کتابی هست، در اونجا یک چیزها مقالات رو ما حفظ کردیم، کتاب ها رو دو چی کردیم؟ حفظ کردیم. او یک اندازه محدودی هست، بعد از او پر می شود، فول می شود. وقتی که فول شد دیگه گنجایش تخزین ندارد که ما بیشتر از او در اونجا معلوماتش بکنیم حفظ بکنیم. ولی عقل انسان چیز دیگر است دوستا. یکی از شگفتی های آفرینش خداوند عقل انسان است. و در رابطه به عقل انسان علما میگوین، علما و پزشکان، که این عقل انسان یک مخلوق عجیبی هست، یک دستگاه عجیبی هست. هرگاه انسان عقل خود بیشتر مصروف بسازد یعنی او را قابل استفاده قرار بدهد، به همون اندازه رشد میکند. عقل انسان رشد میکند، یعنی فل نمی شود، پر نمی شود. هر قدر معلومات شما در ذهنتان، در ذاکرهتان، در حافظهتان، در عقلتان جا به جا بسازین، به همون اندازه و عقل رشد میکند. یعنی گنجایش معلومات بیشتر را در خود پیدا میکند. لامحدود هست. ذاکره انسان، حافظه انسان لامحدود هست. او یک تی بی و 2 تی بی و 1000 تی بی نیست. او انسان ساخته است که یک تی بی و 2 تی بی 12 و 18 و شاید به 100 رسیده باشه یا از او بیشتر باشه. ولی عقل انسان رو خداوند ساخته است. این عقل بهترین نعمت است. این عقل بزرگترین نعمت است. برای چی کسانی؟ برای کسایی که از این استفاده بکنه. لذا خداوند متعال یکی از ویژگی انسان علم قرار داده است.
علم به این معنی است که تو از معلومات بیشتر استفاده بکنی، او را در ذهنت جابجا بسازی، در حافظه و ذاکره تو را جا بتی، حفظ بکنی. این علم شد. یعنی تداول علم از معلم به شاگرد میرسد، از شاگرد دوباره و معلم میشود، به دیگران انتقال پیدا میکند. علم از صفات خداوند است و این نعمت خداوند بر انسان داده است. علم خداوند بر انسان داده است. امروز ترقی و پیشرفت و تکنولوژی که انسان ها به او رسیدن، به او دسترسی پیدا کردن، در نتیجه علم هست. چرا غیر انسانی ترقی و پیشرفت ندارد؟ این آسمان خراش ها را که انسان ساخته است، چرا یک مخلوق دیگر نمی سازد؟ چرا شیر و پلنگ نمی سازد؟ چرا فیل و شتر نمی سازد؟ و هم زنده جان هست، ولی خداوند برای اونها این توانایی را نداده است. توانایی علم و علم از صفات خداوند است و این صفت خداوند برای انسان داده است. و علم آدم الاسماء کلها. خداوند تعلیم داد به انسان. پس به اساس علم انسان ترقی می کند. به اساس علم انسان فضیلت پیدا می کند. به اساس علم انسان خوب و بد مشناسد. به اساس علم انسان رسالت های الهی را مشناسد. پس دوستان عزیز، این عقل انسان است که خداوند این را به می شکل عجیب آفریده است که در نتیجه استفاده از عقل انسان رشد می کند، توقف نمی کند. اگر هر قدر معلومات زیاد در عقل جابجا بکنی، به همون اندازه او وسیع شده می رود. چرا؟ ده یک حکمت عجیبی است دوستا. حکمتش است که عقل ما را خداوند آفریده است و هر چیزی که خداوند آفریده باشد دو حکمت های هست و یک چیز لامحدودی هست و خلاف ساخت انسان و بشر هست. ما انسان ها یک چیزی را که می سازیم، او بر خود یک محدودی معینی دارد، مرزهای دارد که از اون مرز دیگه تجاوز کرده نمیتواند. یا مثلا یک تاریخ معینی دارد، وقتی که به او تاریخ رسید دیگر اکسپایر می شود و به پایانش می رسد. اما انسان ساخت خداوند هست و خداوند چیزی را که آفریده است او چی است؟ او پایان ندارد، مرزهای ندارد. دو حکمتهای خداوند هست. دو چیز حکمتهای خداوند است که یکی از چنین مخلوقات عقل است که خداوند دائم این عقل مخاطب قرار داده است تا استفاده بکند از مخلوقات خداوند، از دیگر مخلوقات. دو باندیشد، دو فکر بکند، دو تصور بکند تا خدا را بشناسد و به خداوند متعال ایمان بیاورد و عقیده خود را درست بکند و به طاعت و بندگی خداوند متعال بپردازد. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.